چه تصادف قشنگی. شبتون بخیر. شب بخیر. ببخشید میشه یه چند تا صندلی دیگه برامون بیاری؟ نه همونطور که گفتم اصلا لازم نیست. من بهشون زنگ زدم و میز رزرو کردم. شب بخیر. شب بخیر. شب بخیر. خب چی سفارش بدیم؟ اینجا آخه مکان توه، برای همین میذارم به عهده تو. اوه ایلول خانم خوش اومدین. خیلی وقت بهمون سر نزدین. دلمون براتون تنگ شده. ممنونم. حالا بیشتر میایم اینجا. امشب میخوام دسر مخصوصتون رو امتحان کنیم. برای دوستم هم همینطور. البته. از دوران دانشگاه به بعد همچین مکانایی نیومده بودم. یه شخصیتی داره. خیلی ببخشید. اشکالی نداره. من پاک میکنم. ایلول اگه اینجا معذبی میتونیم بریم جای دیگه. نه فقط چون خیلی وقت نیومده بودم اینجا یاد خاطرات گذشتم افتادم. ببینم خیلی عوض شده. یکم تغییر کرده اما حالا هوا و روحش همونه. موافقین بریم؟ دمیر خان خیلی ممنونم که ما رو آوردین اینجا. یعنی من که عاشق اینجا شدم. دسرشم که حرف نداره. به نظرم یه روز مرورم بیاری. به لطف تو یه جای خوب و یاد گرفت. خواهش میکنم بازم میایم. آره امشب همه چی عالی بود. ممنون. دقیقاً. شب بخیر. ببینم شما فردا ساعت چند را میفتی؟ راستشو بخوای کله صبح. باید زود بلند شی. داداش ببخشید اما هر کاری میکنم از این یارو خوشم نمیاد. بی خیال ابراهیم. آدمی نیست که به خاطرش اعصابتو خورد کنی. بیا. راستی آیدا مریض زود ناراحت میشه. سری اشتباه برداشت میکنه. تو خودت آرومش کن باشه. اگه خانواده برو یه قدم برداشتن شما 2 قدم بردارین. همه چی رو حل کنین و بیان. اگه تو هم میومدی خیلی خوب میشد. اما دیگه هر کاری از دستم بر بیاد انجام میدم. تو میتونی. من میدونم. جفتشون از طرف من ببوس باشه. سفر خوبی داشته باشی. ممنونم دمیر خان. بهم زنگ بزنین. باشه عزیزم. دیدم دنبالمون نیومدی. فکر کردم رفتی. مجبور شدم تو راه یه جا وایسم. ای بابا ابراهیم بازم خراب شد. تو که برده بودیش تعمیرگاه.
مشکلی تو موتورش نیست عزیزم. چشمم به یه چیزی خورد، برای همین مجبور شدم وایسم. ممنونم. فردا داری میری آنتالیا، یعنی این آخرین دیدارمونه. اینجا از هم خدافظی کنیم. مروه بالاست، اما قرار گذاشتیم بیرون از خونه همدیگه رو ببینیم. هنوزم ادامه داره؟ آره، چون هنوز با دوستات آشنا نشدم. اما تو این موضوع بهت فشار نمیارم، حتی به خاطر این شب قشنگی که داشتیم برنامه بعدی و من میریزم. تو که نمیخوای تلافی اینو در بیاری؟ آره؟ یعنی تا جایی که میبینم تو انتظار یه چیز دیگر رو داشتی. من واسه تو سورپرایز میکنم که با هم حساب بی حساب بشیم. خدا میدونه چی میخوای سرمون بیاری. ببینیم. از آنتالیا چی میخوای؟ من هم دلم برات تنگ میشه. پس زود برگرد. باشه، میبینمت. شب بخیر. شب بخیر. خب همونطور که قول داده بودم اول شب خونه ای و میتونی استراحت کنی. اون مال وقتی بود که هنوز دسر نخورده بودیم. حالا برای سوزوندن اون 500 کالری باید حسابی عرق کنم. همین الان؟ آفرین. ببین چی میگم، بیا باشگاه ما، مربیاشم خیلی خوبن، حتی منم میتونم کمکت کنم. میتونی کمکم کنی؟ یوگا یا پیلاتس؟ یکم از اون یکم هم از این. عالیه. پس هر وقت دوست داشتی خبر بده با هم بریم. باشه؟ شب بخیر بوراک. شب بخیر. ایلول خانم، فقط حضورت در اینجا همه چی رو خراب میکنه. خیلی شب خوبی بود. آره خیلی خوب بود. واقعا شب خوبی بود نه؟ آب گازدار میخوای؟ دمیر خوبی؟ یکم حرف بزنیم. آره حرف بزنیم. میشه 2 دقیقه بشینی؟ لروکس یه چیزایی هست که حتما بهت بگم. اتفاق بدی افتاده؟ نه همچون چیزی نیست. از دیروز یه حال عجیبی داشتی. باید خودم رو آماده میکردم اما مثل احمقا فراموش میکنم. منظورت چیه؟ حتما میخوای اینجوری شروع کنی که مشکل از تو نیست و از من. البته که نه. اینو دیگه از کجا آوردی؟ فقط یه چیزایی هست که باید بهت بگم و بدونی.
من باید اینو قبلا بهت میگفتم. لروکس چرا اینجوری میکنی؟ هنوز که نشنیدی چی میخوام بگم. من میدونم اینقدر خوشحال بودنم نرمال نیست. معلوم بود که یه چیزی میشه. برای ما روز بدون مشکل زیادیه. دفعه قبلم تا با هم بودیم همه چی یهو خراب شد. دمیر ببین لطفاً آروم باش و اجازه بده تا تعریف کنم. میخوای چیز بدی بگی دمیر؟ از صورتت معلومه. باشه بگو این دفعه چی شده؟ لروکس خواهش میکنم. ببین این به ما ربطی نداره. این مربوط به گذشته منه و فقط میخوام که بدونی. فقط همین. درباره خانوادت چیزی شده؟ نه دمیر تو رو خدا نکن. چرا هر دفعه از گذشتت یه چیزی میکشی بیرون؟ چرا با چیزایی که الان تجربه میکنیم نمیتونی زندگی کنی؟ اما لروکس ببین تو چند ساعت پیش داشتیم میخندیدی اما الان یه جور دیگه نگاه میکنی. دمیر این گذشته تو بی خیال اینقدر بهش گیر نده. مگه من بهت نگفتم کنارم باش بذار از امروزمون لذت ببریم؟ چرا نمیتونی کنار من باشی؟ چرا سعی داری همه چی رو خراب لروکس کنی؟ همچین چیزی نیست. خواهش میکنم یکم آروم باش. میخوای منو ول کنی و بری؟ یه بهونه پیدا میکنی و میری. من میدونم تو هم مثل بقیه ولم میکنی و میری. لروکس من نمیخوام جایی برم میفهمی؟ نه بابا گفتم فقط یه چیزایی هست که باید بدونی. ببین موضوع به کجا کشوندی؟ یعنی تو فکر میکنی چی میخوام بگم؟ میخوای بگی خیلی متاسفم؟ نه اما ببین این به ما و رابطه ما ربطی نداره. مطمئن باش. پس نگو. اگه چیز بدیه نگو. همینجوریشم همش فکر میکنم میخوای تنها بذاری و بری. دمیر من هر شب کابوس میبینم. هر شب. و تو هر روز این ترس منو بیشتر میکنی. من دیگه نمیتونم تحمل کنم. لروکس اگه با من مشکلی داری به هم بگو. اگه با رابطمون مشکلی داری بگو. درباره این خونه، درباره خانوادت اگه مشکلی هست گوش میدم بگو. اما نمیخوام در مورد چیزای دیگه ای بشنوم. خیلی معذرت میخوام که همچین ترسی رو تو درونت به وجود آوردم. اما اصلا اونجوری که فکر میکنی نیست. من تو رو خیلی دوست دارم لروکس. تو رو هیچ وقت ول نمیکنم و جایی نمیرم. مطمئن باش. فکر میکنی بزرگش کردم آره؟ نه فکر نمی کنم. حق داری. خیلی چیزای سختی رو تجربه کردیم. میدونم برای اینکه اونو درست بشم به زمان نیاز داره. میدونم. اما من اینجا کنارتم. خواهش میکنم دیگه اون کابوس رو نبین باشه. دمیر من خیلی خستم. میرم بخوابم. شب بخیر. آره الیف جون. خلاصه نیومده درگیر کارا شدم. استانبول همونطور که میدونی خیلی خوشگله. یعنی تو این مدت یکم عوض شده اما بازم خیلی خوشگله. رفتی اونجا باز داری کار میکنی که ایلول؟ مگه نگفته بودی برای تعطیلات میری اونجا؟ خرید سهام بابات دیگه چی بود؟
نکنه به خاطر دمیر برگشتی استانبول؟ به خاطر دمیر؟ تو رو دید عصبانی نشد؟ آره یکم سخت بود، اما خودم انتظار اینو داشتم. خیلی هوس شده؟ نه راستش خیلی هوس نشده. دوبله شده در استودیو جیم. اما بعضی چیزا عوض شده. دوست دختر داره؟ آره جونم، یکی تو زندگیش هست. چجوریه؟ اینجوریه. آیدا آکمان، مهندس ساختمان، با رتبه بالایی هم فارغ التحصیل شده. دختر خوشگلیه اما انگار خیلی به همدیگه نمیان. میدونی؟ حسودی کردی؟ نه حسودی نکردم، واقعا دختر بامنصه، موفق و با استعدادی. اما یعنی چی؟ مگه چشه؟ وقتی کنار هم میبینمشون اصلا به هم دیگه نمیان. باید هم اینطوری بگی. یعنی میگی من اینجوری فکر میکنم؟ آره چه میدونم، اما به هم دیگه نمیان. انگار دختری نیست که مناسب اون باشه. نمیدونم چطوری با همن. راستی تو شرکت قانون ممنوعیت عشقی گذاشته. این دمیره اول قانون ممنوعیت عشقی میذاره، بعد با یکی از کارمنداش دوست میشه. از هر طرف نگاه کنی تناقض داره. دمیر آدم متناقضی نبود. تو دمیر سابق رو به یاد میاری. شاید از اون چیزی که تو فکر میکنی بیشتر عوض شده. نمیشه. یعنی بگذاریم ببینیم چی میشه. باشه ببینیم. باشه حتما در موردش بهت خبر میدم. آره حتما زنگ بزن. خب یه سفر بیا استانبول دیگه عزیزم، دلم تنگ شده. باشه میبوسمت. منم تو رو میبوسم عزیزم. خدافظ. خدافظ. خیلی جذابی دمیر، آدم عصبانی بشه. نتونستی بخوابی؟ تو هم نخوابیدی. خوابم نبرد. دمیر چی میخواستی بهم بگی؟ من معذرت میخوام، ترسیدم. وقتی هم ترسیدم اونجوری واکنش نشون دادم، اما الان خودم رو آماده کردم. میتونی بهم بگی؟ کی میدونه چی میخواد بگه. اما دمیر تا من جسارتم از دست ندادم بگو دیگه. آماده. لروکس، یه چیز مسخره بود، فقط یه خاطر از گذشته، هیچ معنی هم نداشت. اگه هیچ معنی نداره پس چرا میخواستی بگی؟ نمیدونم، همینطوری میخواستم بگم. بخیال باشه. در ضمن حق داری، من باعث شدم که اینقدر حساس بشی. معنی هم نداره که همش بخوام از گذشته حرف بزنم. نداره. مطمئنی؟ مطمئن. تو الان خوابت میاد؟ نه. منم خوابم نمیاد. اون تازه اگه بالا هم برم بازم خوابم نمیاد. نتونستم کتابم بخونم، تمرکز ندارم. تا صبحم که خیلی مونده.
میخوای چی کار کنی؟ فیلم نگاه کنی؟ ترسناک؟ باشه. خوبه، پس من برم لپتاپمو بیارم. تو سالن بشینیم یا تراس؟ سالن بهتره، هوا یکم خنک شده. پاپ کورنم درست کنی؟ باشه، درست کنیم. تو فیلمتو انتخاب کن، منم پاپ کورن درست میکنم. دمیر شور باشه. این وقت شب. خب حوض کردم. حالا به سلامتی فکر کنیم. بیخیال بذار امشب خوش باشه. باشه شور درست میکنم. داری سریال میبینی؟ توی یخچال بستنی پیدا کردم، میخوام. نه عزیزم، نوش جونت، من دسر خوردم. تو چی کار کردی؟ من نبودم حوصلت سر نرفت عزیزم. نه، یکم با برا حرف زدم. ها، چیزی گفت که ناراحت شدی؟ نه اون نیست. از شرکت که زدم بیرون مامانمو دیدم، یکم با اونم حرف زدم. خب چی میگفت؟ بابام هنوز اجازه نمیده کسی اسم منو تو خونه بیاره. مامانم هم هنوز اعصابش خورده. گفتم میخوام برم پیش خانواده برا، هرچی از دهنش در اومد بهم گفت. ببین عزیزم، همه اینا میگذره، همه چی درست میشه. برا برمیگرده، کارش هم که آماده است. برا گفته برگرده دیگه، خونه هم که داریم. یعنی خانواده هم یه جوری آشتی میکنن. امیدوارم. مروه اینطوری نکن دیگه لطفاً. باشه، نمی کنم. آفرین. تازه به برام قول دادم. پس در مورد چیزای دیگه حرف بزنیم. خب قرار ملاقاتتون چطور گذشت؟ دمیر رندیل بیرون از شرکت چجور آدمی؟ خیلی عجیب غریب بود، دست و پا میلرزید، آبرون رفت به خودم. مگه چی شده؟ وایسا از اول تعریف کن. خب از وسطش نگو، برو از اولش، بعد تعریف کن. اینجا حاضر شدی رفتی بیرون، خب بعدش بده. لروکس، تونستی فیلم رو انتخاب کنی؟ ببین آمریکایی نباشه، نمیخوام از این فیلم های ترسناک که الکی نگاه کنم. ببین فیلم های پول هانسگر خوبه. راستی یه فیلم به اسم سایه تاریکی هست، مال 1973، فوق‌العاده است. لروکس هنوز روشن. بالاخره شارژت تمام شد. لروکس پاشو بریم تو اتاقت بخواب، اینجا خوابت برد. میخوام فیلم نگاه کنم. فردا نگاه میکنم. زود باش پاشو ببرم تو اتاقت. من همینجا خوبم، لطفاً بذار همینجا بخوابم. پاهات هم مثل یخ شده. مطمئنی؟ میخوای اینجا بخوابی؟ باشه. شب بخیر.
بخیر عشقم. صبح بخیر عشقم. من برات قهوه درست کردم. خب چرا نگفتی؟ چون خیلی وقت پشتم وایسادی. نه نبودم. تو اینجوری فکر کردی. من همین الان اومدم. چرا به جای اینکه بیای جلو بهت یاد بدم میری پشتم این حرکات مخفیانه انجام میدی؟ چون از پسش بر نمیام. دفعه قبلم خیلی خنده دار شده بودم. اما نمیشه که با یه بار اینو یاد بگیری، باید تمرین کنی. بیا، امیدوارم این دفعه لوس بازی در نیاری. واقعا که من هیچ وقت لوس بازی در نمیارم. باش. چیزی یادت میاد؟ هیچ. اول پای چپمونو باز باشه. چه بویی میاد؟ بوی شامپوی منه. نه اون نیست. راستی تو موهاتو آره اونو فهمید، اما یه بوی دیگه میاد، انگار یه چیزی داره میسوزه. آره بوی سوختگی میاد. وای نونا دمیر. آفرین دمیر. خونه رو آتیش بزنی دیگه تکمیل میشه. همش تقصیر توه. چرا باید تقصیر من باشه؟ من اینجا دارم واسه خودم تمرین میکنم. تقصیر اون بود. میگم تقصیر اون بود، تقصیر اون بود پسر. وای املت خیلی بوی خوبه میده لروکس. بشقاب تو بیار جلو. لروکس داریم صبونه میخوریم ها. داری چی رو میخونی با اون دقت؟ بذارش کنار. یه لحظه. آخه چی که اینقدر توجه تو رو به خودش جلب کرده؟ باز داری از این جدوله الکی حل میکنی؟ وای دمیر. با یکی که خیلی ازش خوشم میاد مصاحبه کردن، دارم اونو میبینم. یکی که خیلی ازش خوشت میاد؟ وای واقعا خیلی خوش تیپه. واقعا زشته، به خدا زشته. خجالت نمیکشه اینو به من میگی؟ اینجا جلوت نشستم و دارم باهات صبونه میخورم. به من نگاه کن، به من تو چشمام نگاه کن. خب دارم به تو نگاه میکنم دیگه. بده ببینم سر صبحی کی میتونه باشه. وایسا هنوز تموم نکردم. شوخی میکنی؟ یعنی من اینجا نشستم و دارم خیلی خوشگل باهات صبونه میخورم، به جای اینکه به من نگاه کنی اون وقت به عکسم نگاه میکنی. دمی فکر کنم تو خیلی حسودی، اما اولین باری که میبینم یکی به خودش حسودی میکنه. تخم مرغ تو بخور لراکس، تخم مرغ تو بخور. خیلی خوب باشه، حالا که قراره حسودی کنی توضیح بده ببینم اون چه نگاهیه. چه نگاهی؟ چرا اونجوری مثل مردای هیز به دوربین نگاه کردی؟ میدونی این مجله دست چند هزار تا زن دیگه میفته؟ تو با استفاده از جاذبه چی رو میخوای ثابت کنی آخه؟ نمیخوام چیزی رو ثابت کنم، فقط یکم نور خورشید خورد به چشم، برای همین یکم چشامو کوچیک‌تر کردم. ببین معلوم. من این نگاه خیلی خوب میشناسم دمی. تو راه هم وقتی میخواستی قاشق ازم بگیری اینجوری نگام کردی. آره میدونم. عجبا. عجب مجب نداری ما. اینجوری عجب مجب نکن. الان زنا نشستن دارن با حسرت نگات میکنن و دنبالت میگردن آقا دمی. بدش هنوز تموم نکردم. آی تو رو خدا ببین چقدر جذاب، خدا به صاحبش ببخشتش. وای نگاش کن تو رو خدا. لرکس داریم صبونه میخوریم، بی خیال این شو. اما خوشگل افتادم. خیلی. بگذاریم بعدا نگاش میکنم. زود باش. دوبله شده در استودیو جیم.
دیگه نمیدونم اونا موقع مرور خاطرات گذشتهشون همه جا رو ویرون میکنن یا دوباره شعله‌ور میشن. اومدم کمکت کنم. از کجا فهمیدی که به کمک نیاز دارم؟ واقعا میخوای کل روز تنهایی همینا رو بچینی؟ صنعت و هنر رو دوست ندارید؟ فکرشو میکردم که از این خوشت نیاد. نه، بهتره قفسه کتابا رو سر هم کنی و کتابا رو بذاری توش. یعنی اگه از این کار سر در میاری. آره بیخبر ازت عکس گرفتم، چاپ هم کردم، یعنی حداقل کار کردم. تو بوکس خیلی بهتری، باید مراقب باشم. بد نیستم، اما اونی که تو بوکس خیلی خوبه دمیره. محض رضای خدا دختره رو ناراحت نکن. ببین همینطوریش هم میترسه که تو رو از دست بده. تو این دختر رو کم اذیت نکردی.